1.5 سال پیش من معلم زبان بودم و توی آموزشگاه زبان کار میکردم. اما سختگیری‌های الکی رئیس، گیر دادن واسه هر چیزی و مسئولیت‌های سنگین معلمی باعث شد به این فکر کنم که نه، من آدم مناسب این کار نیستم. من رویاهای بزرگتری دارم. من توانایی هام اینجا دیده نمیشن. من اینجا فقط دارم خورد میشم و به این فکر میکردم که باید یه کاری واسه خودم بکنم. یه فکری باید به حال این قضیه بکنم. توی این فکرها بودم که با یه مدرس صابونسازی آشنا شدم. ایشون که میگفتن چقدر این کار خوبه، چقدر درآمد داره، حتی میشه صابون رو صادر کرد. با حرفشون منو قانع کردن که دوره رو بگیرم. خلاصه دوره رو گرفتم و شروع کردم به دیدم و شروع کردم به ساختن صابونه. با چه ذوق و شوقی هم شروع کردم و یه پیجم زدم که هر صابونی رو که درست میکنم اونجا بفروشم. اما نشد. هر کاری کردم نشد، نگرفت. اصلا میدونید هیچی نتونستم بفروشم با اینکه کلی زمان و انرژی و هزینه گذاشتم. ولی جالبترش اینجاست. بعد اون با یه محصول خاص‌تر و جذابتر آشنا شدم به اسم وکس ملت. فکر میکردم این دیگه محصول طلاییه، با این قرار بفروشم. روی اونم کلی زمان و انرژی و هزینه گذاشتم. روی این مخصوصا خیلی بیشتر گذاشتم، اما بازم نشد. بازم واقعا نشد و من اینجا بود که گفتم دیگه what the hell، چرا اینطوری شد؟ چرا من نتونستم؟ این همه کسب و کار هستن این بیرون خب که دارن یه محصولی رو میفروشن. اوکی، من چرا نتونستم؟ و از اون موقع به بعد شروع کردم به تحقیق کردن، آنالیز کردن، کتاب خوندن، آموزش دیدن که چرا نشد؟ چرا این همه هزینه، انرژی، زمان بذار پای یک کسب و کار اما نشه؟ چرا؟ بعدش اون موقع ها این پروسه آموزش دیدن و تحقیق کردن و آنالیز کردن من همزمان مصادف شد با زمانی که شروع کردم روی توسعه فردی خودم کار کردن که با 2 نفر آشنا شدم به اسم ویتو، بهتر اینطوری بگم، آقای ویتو پارسا و خانم آناهیتا عباسی. جدای از این که من از این 2 نفر کلی نکته، کلی حرف، کلی چیز یاد گرفتم، اینا رو بذاریم کنار، یه نکته‌ای خیلی توجه منو جلب کرد. اون این بود که چطور این افراد انقدر سریع دارن رشد میکنن. یعنی من محتواهاشون رو دنبال میکردم و قشنگ هر سری که میرفتم پیجشون، چنلشون، اون رشد رو میدیدم، رشد سریع مخصوصا. و اینطوری بودم که چطوری توی 1 سال خانم آناهیتا عباسی به این موفقیت ها رسیدن و آقای ویتو پارسا به این موفقیت ها رسیدن. اون موقع جواب نمیدونستم و خیلی سخت دنبال جواب این سوال بودم. امروز با جواب همون سوال برگشتم. امروز میخوام یه ستاپ استراتژی یا سیستم 5 مرحله‌ای بهتون معرفی کنم که با این ستاپ استراتژی یا سیستم نه تنها زحماتتون به هدر نمیره، زمان، هزینه و انرژی که میذارید نتیجه میگیره، رشد اصولی میکنید، خیلی هم سریع رشد میکنید. یعنی سریع منظورم 1 ماه 2 ماه نیست. واسه رشد یک کسب و کار 1 سال خیلی زمانه سریعه واقعا. توی دنیای حضوری کسب و کارها فقط 1 سال خاکخوری میکنن. با این ستاپ استراتژی تلاشات نتیجه میده و خیلی سریع و اصولی رشد میکنی. قدم اول این سیستم پیدا کردن یه مشکل، دغدغه یا درد واقعی. کاش توی اون 12 سالی که درس میخوندیم یه دونه کتاب داشتیم و اون یه دونه کتاب فقط 1 صفحه داشت. توی اون 1 صفحه اینو مینوشت: کسب و کارهای پایدار و پولساز همیشه اساس و پایشون یه درده، یه دغدغه است، یه مشکله. اگه میخوای پول در بیاری باید یه مشکلی رو تو جامعه پیدا کنی.
خب یه دغدغه، یه دردی رو پیدا کنی که آدما دارنش و بیای اونو حل کنی. فقط در این صورته که میتونی یه کسب و کار پایدار و پولساز بسازی. بذارید یه مثال واسهتون بزنم. توی جامعه ما، تو کل دنیا هست، منتها تو جامعه ما خیلی بیشتره، خانوما مشکل عزت نفس دارن، اعتماد به نفس پایینی دارن، نمیتونن از حق و حقوق خودشون دفاع کنن. یعنی توی جامعه به خاطر این خیلی اذیت شدن، خیلی عذاب دیدن، فقط به خاطر اینکه آروم بودن، نتونستن بگن نه اینجا حق با شما نیست، حق با منه، بلند حرف بزنه و بگه حق با منه و حقشو بگیره. خانمای ایرانی اینو نتونستن. یه قشر زیادی از خانمات ایران این مشکل رو دارن، کم جرأتن و واسه همونه که وقتی خانم راضیه لیدی باس، خانم شیما کاتوزیان، خانم آنیا میان و واسه این مشکلات خانم‌ها راه حل میدن، راجع به این موارد محتوا تولید میکنن، خیلی واضحه که با استقبال زیادی شروع میشن. خیلی واضحه که با استقبال زیادی مواجه میشن. خیلی ها دنبالشون میکنن، خیلی ها فالوشون میکنن و دلیلش همینه. اونا دیدن یه مشکل تو جامعه وجود داره واسه خانوما، نمیتونن حق خودشون رو بگیرن، پرجرأت نیستن، اعتماد به نفسشون خیلی کمه و دقیقاً اومدن واسه این مشکلات راه حل دادن. البته همین که نه، سیستم رو جلو میبریم. بهتون میگم یه مثال دیگه واسهتون بخوام بزنم، این سایت هایی که فیلم های مستهجن پخش میکنن، این سایت ها یه مشکلی رو پیدا کردن که اکثر جوونا الان دارن باش دست و پنجه نرم میکنن و اومدن واسه اون راه حل ارائه دادن. اصطلاح مارکتینگیش اینه که به یه مشکل یا درد یا دغدغه‌ای پاسخ دادن. کاری ندارن با اینکه اون راه حلی که ارائه میدن چقدر درسته یا غلط یا چقدر اصولی یا غیر اصولیه، با این کاری نداریم. ولی خب حتی اگه اون مشکل رو حل نکنن، به اون فردی که این مشکل رو داره توهم اینو میدن که مشکل تو داره رفع میشه، داره حل میشه. یا مثلا اسنپ، میدونستید حتی اسنپ هم از این سیستم استفاده میکنه. ما از قدیم این مشکل رو داشتیم که آدما میخوان برن از این نقطه تا این نقطه، به یه وسیله نقلیه نیاز دارن. پیاده که نمیتونن برن، اولش پیاده میرفتن ولی دیگه بعدش نتونستن. خب آدم میخواد از اینجا بره تا اینجا، چجوری بره؟ بعدش ماشین اختراع شد. بعد اون یه سری ماشین گرفتن ولی خب یه سری دیگه هنوز ماشین نداشتن. اونا همچنان این مشکل داشتن. واسه اونا تاکسی ها به وجود اومدن، اتوبوس ها به وجود اومدن، سیستم های نقلیه به وجود اومدن. بعد که این سیستم های نقلیه به وجود اومدن، همچنان یه مشکلی اینجا بود. این بود که مثلا زنگ میزدی به تاکسی که اوکی منتظر تاکسی بیاد، ولی معلوم نیست کی میاد، رانندش کیه، ماشینه چیه، که قراره برسه، که قراره منو به مبدا برسونه. هیچ شفافیتی وجود نداشت راجع به این تاکسی ها. فقط این بود که زنگ میزدی به تاکسیه، مثلا تاکسی تلفنیه، چی بگم، بهار، زنگ میزنی یه تاکسی واسط بفرستن. خب ولی خب نمیدونی که کی میاد، قراره چند ازت بگیره و این عدم شفافیت آدما رو خیلی اذیت میکنه. اگه توی کسب و کارتون شفافیت ندارید، شفاف کنید تا جایی که میتونید. مراحل رو شفاف کنید، همه چیز رو شفاف کنید واسه آدما. اسنپ اومد این مشکل رو حل کرد، مشکل شفافیت و اینکه چی شفاف نیست. الان خب من تاکسی زنگ زدم بیاد، 10 دقیقه است منتظرم، خب کی قراره برسه؟ این کجا موند پس؟ و واسه همین اسنپ هم خیلی سریع رشد کرد. الان شایدیه که یه سوالی به ذهنش بیاد که اوکی ولی لبوبو چه مشکلی رو داره حل میکنه که انقدر ترند پیش بینی میشه سال 2025 1.5 میلیارد به فروش برسه؟ لابوبو هیچ مشکلی رو حل نمیکنه. خب لابوبو یا لابوبو whatever
هیچ مشکلی حل نمیکنه، هیچی. ولی خب باید بدونیم استراتژی اون برند کلا فرق میکنه. اون اصلا محصول برپای ترنده، کسب و کار برپای ترنده. ما الان داریم راجع به کسب و کارهای پایدار حرف میزنیم. این کسب و کار فقط $10 میلیون خرج سلبریتی های مثل لیسا کرده که تبلیغات اونا رو بکنن. میدونید اگر شما هم $10 میلیون دارید همچنان این ویدیو رو ببینید، قراره به دردتون بخوره. خواستم بگم این ویدیو رو نبینید، خب اگه $10 میلیون دارید، ولی نه ببینید، به دردتون میخوره. اوکی، این از لبو بود. پس گفتیم ما باید یه مشکلی رو تو جامعه پیدا کنیم، یه دردی رو، یه دغدغه‌ای رو. ولی آیا میتونیم هر دغدغه، هر مشکلی رو انتخاب کنیم؟ خب نه دیگه. این درد، مشکل یا دغدغه چند تا شرط داره که باید اونا رو داشته باشه که مطمئن باشیم اوکی این قراره واسه ما پول بسازه. اولین شرطی که این مشکل باید داشته باشه اینه که باید پرتقاضا باشه، باید توی صنعت در حال رشد باشه. یه مثالی میزنم که کامل اینو درک کنید. من یه استادی دارم، استاد نیلوفر راد. خیلی خوشم میاد، خیلی دوستش دارم. همیشه میگه بذارید یه مثال بزنم قشنگ جان مطلب رو درک کنید. بذارید منم الان یه مثالی بزنم که جان مطلب رو درک کنید. مگه اینطوری نیست که آدم رو روز به روز دارن کم انرژی تر میشن، بیحال تر میشن، خسته تر میشن و راه حل 90% آدم واسه این مشکل چیه؟ قهوه. هرچی تعداد آدمایی که این کارو میکنن بیشتر بشه، اون صنعت در حال رشده. پس قهوه یه صنعت در حال رشده. اما برعکس، شما روزنامه رو در نظر بگیرید. الان چند نفر دور و براتون روزنامه میخونن؟ چند نفر رو میشناسید که اصلا روزنامه میخونن؟ آخرین باری که خودتون روزنامه دیدید، از نزدیک دست زدید بهش کی بوده؟ دقیقاً روزنامه صنعت در حال افته، چون که خیلی روز به روز داره تقاضا واسش کمتر میشه. خیلی کم الان آدما دارن روزنامه میخونن. پس این مثال قهوه و روزنامه رو همیشه یادتون باشه. این مشکل که میخواید حل کنید قهوه است یا روزنامه؟ مثل قهوه است یا مثل روزنامه؟ کدومه؟ شرط دوم اینه که اون مشکل به اندازه کافی اورژانسی و جدی باشه که آدما الان دلشون بخواد اون مشکل رو حل کنن. پس شرط دوم شد مشکل باید به اندازه کافی جدی و اورژانسی باشه که آدما حاضر باشن واسهش پول پرداخت کنن. شرط سوم اینه که اون شخصی که این مشکل رو داره قدرت خرید راه حل شما رو داشته باشه. فکر کنید شما میخواید یه محصول 5 میلیون تومانی واسه پسرای 13 ساله ارائه بدید. پسر 13 ساله قدرت خرید یه محصول 5 میلیونی رو نداره. پس شرط سوم این شد، اینکه مخاطب ما، مشتری هدف ما، مشتری هدف یعنی چی؟ مخاطب هدف یعنی چی؟ باورتون نمیشه من 1.5 سال پیش حتی این واسم سوال بود. مشتری هدف یعنی چی؟ مخاطب هدف یعنی چی؟ مشتری یا مخاطب هدف یعنی مشتری یا مخاطب هدفی که مشتری یا مخاطبی که ما هدف گذاری میکنیم که میخوایم به اون راه حل بدیم. هدف ما اون افرادن، اون مخاطبان، اون مشتریان. شرط چهارم، اون مخاطبین هدف یا مشتریان هدف ما باید پیدا کردنشون راحت باشه. یعنی فکر کنید شما یه مشکل خوب پیدا کردید، در حال توسعه است، خریدارانش هم قدرت خرید اونو دارن، اما خب خیلی سخته پیدا کردن اون آدمایی که این مشکل رو دارن. فکر کن شما یه راه حل پیدا کردید واسه آقایون 30 الی 40 سال که لوله کشن. آقایون لوله کش 30 الی 40 ساله. سخته واقعا. میدونید اینکه این افراد رو پیدا کنید و پیام‌های بازاریابی، پیام‌های تبلیغاتیتون رو هی سمت اونا بفرستید اصلاً کار ساده‌ای نیست. راحت باشه یعنی چی؟ یعنی که بتونیم پیداشون کنیم، جذبشون کنیم
و پیام‌های تبلیغاتی و بازاریابیمون رو راحت به سمتشون ارسال کنیم. توی پلتفرم هایی که میخوایم، توی اون اپلیکیشن ها، توی اون بستری که میخوایم پیام‌های بازاریابیمون رو ارسال کنیم، اونا باشن اصلاً. پس تا اینجا شد یه مشکل، درد یا دغدغه‌ای رو پیدا میکنیم. واسه پیدا کردن این مشکل به شکایت‌های مردم گوش کنید، به غر زدن‌های آدم گوش کنید. به قول مرحوم پروفسور روستا که میگفتن برید ای کاش‌های مردم رو بشنوید و ایده استارتاپ یا کسب و کارتون رو از اونا بردارید. ای کاش، دغدغه، مشکل، درد، غر، شکایت. توی جامعه به اینا خیلی دقت کنید. من اینو درست کنم. مورد بعدی که باید بهش توجه کنیم اینه. یه جمله از آقای ایلان ماسک هست که میگه If you solve big problems, you're gonna get big bucks. And if you solve little problems, you're gonna get little bucks. هرچه مشکلاتی که حل میکنید بزرگتر باشن، قرار پول بیشتری به دست بیارید. و اگر مشکلاتی که حل میکنید هرچقدر کوچیکتر باشن، قرار پول کمتری به دست بیارید. پس زمانی که یه حوزه‌ای رو انتخاب کردید، اون 4 تا شرط رو 4 تا یا 5 تا شرط رو دیدید که داره، نکته بعدی اینه به کل اون صنعت، به کل اون حوزه نگاه کنید، ببینید بزرگترین مشکلات چیان، بزرگترین مشکلات رو پیدا کنید و بعد ببینید بزرگترین مشکلی که شما میتونید حل کنید چیه. نگفتم بزرگترین مشکل رو حل کنید، گفتم بزرگترین مشکلی که شما میتونید حل کنید رو پیدا کنید. مورد بعدی، حالا که این مشکل رو شناسایی کردید، حالا باید تا حد زیادی، نه تا حد خیلی زیادی اون مشکل رو بشناسید. دقیق و با جزئیات. باید بدونید اون مشکل چیه، ریشش چیه، آدما دقیقاً اون مشکل رو چجوری دارن، چه حسی رو تجربه میکنن، خیلی با جزئیات. ببینید اولا اینکه این یه تکنیک فروشه. زمانی که شما یه مشکل رو تا حد زیادی میشناسید و واسه آدما بازگو میکنید، آدما ناخودآگاه فکر میکنن که این شخص راه حل این مشکل رو داره. خب پس بازگو کردن مشکلات با دقت و جزئیات زیادی، دقیق و با جزئیات زیاد، باعث میشه آدم فکر کنن شما راه حل رو داری، اعتماد رو میسازه که هیچ. خب اینم یه تکنیک فروش که میذاریم کنار. ولی ببینید اینو در نظر داشته باشید. من کیس استادی اصلی و بنیادی این ویدیو رو نذاشتم اسنپ، نذاشتم سایت مستهجن، یا نذاشتم مثلا خانم شیما کاتوزیان، گذاشتم آقای ویتو و خانم آنایت عباسی. ولی چرا؟ چون این مورد رو قشنگ توشون دیدم که این دوتا مشکل رو تا حد زیادی خیلی خوب میشناسن، با دقت، دقیق و با جزئیات مشکل رو میشناسن. یعنی آنایتا، حالا من میگم آنایتا چون نمیدونم چرا احساس نزدیکی باش میکنم، چون که یکی از بهترین مربی هامه. اینو بذاریم کنار که جلوتر راجعش حتما حرف میزنم. ولی آنایتا چرا موفق شد؟ آنایتا خیلی با جزئیات میدونه که مخاطباش چه مشکلی دارن، میدونه که مخاطباش کمالگران، نوجوانن، وقتشونو توی اینستا تلف میکنن، همش تو اکسپلورن، برنامه ریزی میکنن اما عمل نمیکنن. با جزئیات خیلی زیادی آنایتا اینا رو میدونه و دلیل موفقیتاش اینه. یه مارکتر خیلی شناخته شده، کاش اسمشون رو الان یادم میومد، میگفتن in business it's so much easier when you know the pain. توی بیزنس، توی کسب و کار خیلی راحت برنده شدن زمانی که تو اون درد، مشکل و دغدغه رو تا حد خیلی خوبی، تا حد خیلی زیادی میشناسی. که این نکته ما رو هدایت میکنه به نکته بعدی.
چک کن ببین اون مشکل خودت داشتی یا داری، در واقع باید داشته باشی یا باید بوده داشته باشی، قبلا داشته بوده باشی. ببینید بذارید یه چیز بهتون بگم، بذارید اصلا این مدل بهتون بگم. باید مشکل رو خیلی خوب بشناسید تا حد خیلی زیادی با جزئیات دقیق. اما واسه این که مشکل رو دقیق و با جزئیات بشناسید باید چی کار بکنید؟ 2 تا راه حل بیشتر وجود نداره. راه حل اول اینه که خودتون برید با صدها نفری که این مشکل رو داشتن مصاحبه کنید و اون بینش ها، اون درکی که از این مشکل به دست میارید و دقیقاً این تیکه های پارچه با نخ و سوزن به هم بدوزید. که باز یه بخش هایی از انسان ها هست، آدما هر چقدر راجع به مشکل بهتون توضیح بدن، باز دیپ داون درونشون یه سری چیزا هست که با هیچکی راجبش حرف نمیزنن و شما هر چقدر این مصاحبه این کار رو انجام بدید باز نمیتونید. خیلی سخته واقعا. خب نکته بعدی که ادامه همینه اینه که باید خودتون مشکل رو داشته باشی یا داشته بوده باشی، قبلا میداشتی اون مشکل رو. نمیدونم فعل درست استفاده 100% فعل درست استفاده نکردم، ولی نکته اینجاست باید خودت اون مشکل داشته باشی یا قبلا اون مشکل رو میداشتی، چون راه دیگه وجود نداره واسه شناختن مشکل، واسه شناختن درد. هیچ راه حل دیگه ای. آنایتا و ویتو تا این حد موفق شدن فقط به خاطر اینکه اون مشکل خودشون قبلا داشتن، میدونستن اون مشکل چه حسی داره، اصلا با جزئیات دیوانه کننده ای اون مشکل رو میشناختن، اونو تجربهش کردن، زندگیش کردن، زیست کردن اون مشکل رو. خیلی راحت تر میتونن راه حل بدن بهش. میدونید خودشون این مشکل رو داشتن، بعد اومدن این مشکل رو حل کردن واسه خودشون، بعد اومدن دیدن که یه قشر وجود داره مثل خودشون که دقیقاً این مشکل رو داره، بعد اونام راه حل رو پیدا کرده بودن، پس اومدن راه حل رو دادن به این کسایی که مشکل داشتن. هم ویتو هم آنایتا. Wanna win in your category? Understand the buyer's pain. How do you understand the buyer's pain? When you have or had the pain. این یه جمله فکر میکنم از آقای الکس هرمزی شنیدم اینا که میگفتن میخوای توی حوزه خودت، توی صنعت خودت برنده بشی، ببری، باید درد اون خریدار رو متوجه بشی. حالا چجوری متوجه درد خریدار میشی؟ زمانی که اون مشکل رو داشتی یا داری. شاید شما بگید اوکی، ولی من واقعا تا الان هیچ مشکلی نداشتم که حلش کنم واسه خودم، یه همچین چیزی واسه من وجود نداره. به احتمال زیاد وجود داره، فقط شما یه خورده با دقت باید به مشکلاتتون، به دغدغه‌هاتون نگاه کنید. و دوماً این که پیشنهاد من واسه هر کسی که فکر میکنه مشکلی نداره یا نداشته اینه که یه مهارت، یه تخصص، یه حوزه رو انتخاب کنه و چه یه بازه 6 ماه الی 1 ساله بره داخل اون حوزه، بره داخل اون تخصص، قشنگ ببینه پستی بلندیاش کجاست، هر کسی که میاد تو این حوزه با چه مشکلاتی دست و پنجه نرم میکنه، سخت‌ترین قسمتاش کجاست، یادگیریش سخت‌ترینه یا پیاده کردنش سخت‌ترینه، کدوم قسمتش دقیقاً سخت‌ترین قسمتش رو پیدا کن. چون فقط تو نیستی که با اون سخت‌ترین قسمت دست و پنجه نرم کنی، خیلی از آدمای دیگه همونو دارن. راه حل واسش پیدا کن و بیا اون راه حل رو ارائه بده. پس این شد از مرحله اول، اینکه یه مشکلی رو پیدا میکنیم. مرحله دوم اینه که صاحبین اون مشکل رو پیدا کنیم. خب اوکی، ما الان مشکل رو پیدا کردیم، مشکل رو داریم. کیا این مشکل رو دارن؟ این راه حل من قراره واسه کیا مفید باشه؟ کیا قراره ازش بهره ببرن؟ کیا قراره سود بکنن؟ کیا قراره آره دیگه، راه حل من قراره واسه کی مفید باشه؟ به کی قراره کمک کنم؟ بذارید این پیدا کردن مخاطب هدف یا پیدا کردن مشتری هدف اسمش یه خورده ترسناکه، ممکنه آدما رو بترسونه، ولی بذارید خیلی ساده با یه مثال اصلا سر و ته قضیه رو
چی میگن سرتا قضیه رو چی کنیم؟ فرض کنید یه دونه میدان هست توی یه قسمتی از شهر. توی این میدان 4 تا سکو وجود داره. روی هر کدوم از این سکو یه نفر هست. 4 تا سکو داریم، یعنی 4 نفر داریم. روی یکی از سکوها خانم ساناز شفیعی هستن. روی یکی دیگه از سکوها آقای آیسان اسلامی. روی یکی دیگه از سکوها آقای محمد رضا شعبانعلی و روی یکی دیگه از سکوها خانم شیما کاتوزیان. هر کدوم از این افراد رو ما داریم اینجا. یه قسمتی از شهر 4 تا سکو هست. هر کدوم از این افراد دارن راجع به چیزایی که توی پیجشون حرف میزنن اونجا حرف میزنن. برای مثال خانم ساناز شفیعی که محقق روابط عاطفی هستن و هر چیزی که توی پیجشون میگن اونجا میگن دیگه. میگن که چی کار باید بکنی توی رابطت، چی کار نکنی، چی کار خوبه، چی کار بده پیش خانواده همسرت، فلان کار باید انجام بشه، فلان کار نباید انجام بشه و اینجور چیزا. خانم ساناز شفیعی روی سکوی خودش داره راجع به این چیزایی که توی پیجش حرف میزنه اونجا حرف میزنه. به نظرتون واکنش یه پسر 13 ساله به حرفای ایشون چیه؟ این آقا پسر 13 ساله از کنار خانم شفیعی رد میشه و حرفاش توجهش رو جلب میکنه. پس چند ثانیه وای میسته تا حرفای ایشون رو بشنوه. گوش میده که ایشون میگن این کار فلان، این کار اینطوری باید بشه، خانواده همسرت اینطوری، خودت با همسرت رفتارت اینجوری باشه. و پسر 13 ساله با خودش میگه چی؟ یعنی چی؟ من متوجه این حرفا نیستم. اصلا این حرفا چه معنی داره؟ چه مفهومی داره؟ و از کنار ایشون رد میشه. ایشون مخاطب هدف خانم شفیعی نیست. حالا یه دونه خانم 28 ساله رو فرض کنید که از کنار ایشون رد میشه و اتفاقا متأهله. وای میسه و به حرفای ایشون گوش میده. هر کسی که توی رابطه باشه، متأهل باشه، ازدواج کرده باشه، وای میسه و به حرفای ایشون گوش میده. حالا چون حرفاشون همیشه خطاب به خانوماست تا آقایون، پس خانومای در رابطه کنار ایشون وای میستن. این افراد مخاطب هدف ایشون هستن. حالا همین آقا پسر 13 ساله رو فرض کن که از کنار خانم شفیعی رد شد، از کنار سکوی ایشون رد شد و رسید کنار سکوی آقای آیسان اسلامی. همین که حرفای ایشون رو میشنوه سریع توجهش جلب میکنه. میگه اوه آره ببین راست میگه ها، من باش موافقم، چقدر خوب داری میگی، چقدر درست حرفات. و یه پروتیپ اینجا بهتون بگم، آدما از آدمای شبیه خودشون خیلی خوششون میاد. اگر خواستید مخاطبینتون بهتون علاقه‌مند بشن، راجع به ویژگی‌های مشترک خودتون حرف بزنید. خودتون با مخاطباتون بهتون علاقه‌مند میشن. این پروتیپ به کنار، حالا آدما جذب آدمای شبیه خودشون میشن. هر کسی که شبیه آقای اسلامی باشه، مثل ایشون اعتقاداتشون مثل ایشون باشه، پیج ایشونو که ببینه فالوشون میکنه. روی اون سکو هم هر کسی که شبیه ایشون باشه، شبیه ایشون فکر کنه، عقایدشون شبیه ایشون باشه، کنارشون وای میسته و به حرفاشون گوش میده. پس پیدا کردن مخاطب هدف کار اصلا سختی نیست. کافیه خودتونو روی اون سکو تصور کنید و بعد بگید اوکی من اینجا دارم راجع به تخصص خودم حرف میزنم، کی کنار من قرار وایسه؟ خب شما وقتی راجع به کتاب حرف میزنی، کتابخونا وای میستن. وقتی راجع به کسب و کار حرف میزنی، کسایی که کسب و کار دارن یا عشق کسب و کار دارن فالوتون میکنن. اگر راجع به مبل حرف بزنید، کسایی که میخوان مبل بگیرن، تازه عروس دامادن، اونا کنارتون وای میستن. اینو در نظر داشته باشید. هر چیزی که هر حوزه‌ای که انتخاب کنید، در نهایت مخاطبینتون ورژن اولیه خودتون هستن. راجع به این ورژن اولیه حرف میزنم، یعنی اون موقعی که هنوز مشکلتون رو حل نکرده بودید، مشکل رو داشتید. خب اکثر مخاطبین هدفتون قراره اینها باشن. آنایتا الان همه مخاطباش عین ورژن اولیه خودشن، همون مشکلاتی که خودش تجربه میکرده رو اونها هم دارن الان.
اینو بذاریم کنار. خودتون رو روی این سکو تصور کنید که آقا من دارم، خودم مثال میزنم، من دارم راجع به مارکتینگ حرف میزنم، راجع به این حرف میزنم که یه برندی چجوری رشد کرده، یه پرسونال برند چجوری توی مدت زمان کم رفته بالا، سری رشد کرده، اصولی رشد کرده، اعتبار داره، چجوری. خب کی وای میسته به حرفای من گوش میده؟ کسی که میخواد برند خودش رو رشد بده، کسی که داره رشد میده ولی نمیتونه رشد کنه، کسی که تو ذهنش هست این کارو بکنه، کسی که این کارو داره میکنه، توی مراحلش هست، با اینکه برند خودش رو رشد داده، توسعه داده، ولی میخواد بدونه خب اونی که رشد کرده چجوری رشد کرده. فقط کافی به این فکر کنید اوکی الان کی به این حرفا نیاز پیدا میکنه، کی با شنیدن این حرفا کی سود میکنه، حرفای من به کی کمک میکنه، و میتونید متوجه بشید مخاطبین هدفتون کیان. و ببینید اینجا یه نکته خیلی بزرگی وجود داره. همونطور که ما باید مشکل رو، دغدغه رو، درد رو باید با جزئیات خیلی زیادی تا حد خیلی خوب میشناختیم، مخاطبین هدف هم دقیقا همینطورین. یعنی مخاطبین هدفمونم باید تا حد خیلی خوبی بشناسیم، خیلی زیاد. چرا؟ چون بعد اینکه مخاطبین هدفمون رو شناختیم، مثل این میمونه پیام‌های بازاریابیمون و محتواهامون همه چیزو مطابقت میدیم با اون افراد. خیلی واضحه. فکر کنید این کافی شاپ میدونه که مخاطبین هدفش آقایونن، ولی مثلا بیاد کل اونجا رو مشکی کنه، مشکی که اکثرا رنگ مورد علاقه آقایونه. حتی اگه رنگ مورد علاقه خانما باشه، خانما دوست ندارن توی یه جای مشکی با المانهای شکسته باشن. اون مکان باید دقیقاً با سلیقه خانوما مچ بشه، مطابقت داده بشه، چون مخاطبین هدفش خانومان دیگه. خیلی ساده و پیش پا افتاده است. وقتی مخاطبین هدفمون رو میشناسیم، بذارید یه مثال دیگه واسهتون بزنم. روی همون سکو خودمون رو فرض کنیم. خب روی همون سکو وایسادیم. وقتی نمیدونیم مخاطب هدفمون کیه، خب مثلا یه سری دورمون جمع شدن، ولی میخوایم مثلا اون ور بازار، اون ور میدانم چند نفر وایسادن، مثلا گوشه میدانم مثلا چند صد نفر وایسادن، میخوایم اونا رو هم جذب کنیم. خب وقتی که مخاطب هدفمون نمیشناسیم، این موشک کاغذی ها رو دیدید میندازن. خب پیام‌های بازاریابی ما مثل همونان. پیام‌های بازاریابیمونو هی به سمت همه میفرستیم. محتوای ما محتوایی که فقط مثلا خانوما بهش نیاز دارن، ولی خب چون این موشک‌ها رو به سمت، حالا موشک‌های کاغذی رو به سمت همه میفرستم، وقتی آقا میبینه اصلا واسش معنی و مفهومی نداره، پس میندازتش کنار. اونجا نشناختن مخاطب هدف من باعث میشه اون زحمتی که واسه این موشک کاغذی کشیده بودم، اون هزینه، اون انرژی، اون زمانی که گذاشته بودم پای اون موشک کاغذی به هدر بره. وقتی میدونم مخاطبین هدف من خانمایی که مانتوی صورتی میپوشن و روسری زرد، خب از دور وقتی روی این سکو وایسادم، خب نگاه میکنم و میبینم از دور هر موقع که خانمی که مانتوی صورتی پوشیده و روسری زرد داره و جوونم هست، موشکام فقط سمت اون میفرستم. دیگه هزینه های من، منابع من، انرژی من، زمان من به هدر نمیره. دیگه آدم درست رو جذب میکنم. اصلا اون آقایی هم که موشک رو سمتش فرستادم، فرض کنیم که اومد سمت من، آیا فایده‌ای داره اومدنش؟ خب حرفای من به دردش نمیخوره. فردا محصول منم قرار نیست بخره. با خودم خوشحالم که آره 200 فالوور جذب کردم، ولی 200 که مخاطبین من نیستن. من هر چقدر محصولم رو ارائه میدم، هرچی محتوا میذارم، نه میبینن، نه استوریام میبینن، نه چیزی ازم خرید میکنن. وقتی مخاطبین هدفتو نشناسی و مخاطبین هدفتو جذب نکنی، دقیقاً همین اتفاق میفته. مشتریان مشخص و دقیق زمانی که دقیق و با جزئیات هدف گذاری میشن، خیلی بیشتر و راحت تر میخرن
ما آدما خیلی دوست داریم که فکر کنیم این یه چیزی محتوایی رو میبینیم یا یه چیزی رو میخریم، خب توی هر چیزی دوست داریم حس کنیم که این دقیقاً واسه ماست، دقیقاً واسه ما ساخته شده. پروازای 2 نوع پرواز داریم دیگه ما، پروازای اکونومی، پروازای فرست کلاس یا پرایوت. خب پروازهای پرایوت یا فرست کلاس شاید 5-6 برابر، شاید هم خیلی بیشتر، نمیدونم واقعا، ولی قیمتش چندین برابر، شاید حتی چند 10 برابر پروازهای اکونومیه. چرا ولی همچنان آدم ها میرن سوار پروازهای فرست کلاس میشن؟ چون که ما آدم ها چیزای کاستومایز شده رو دوست داریم، چیزای شخصی سازی شده واسه خودمون رو دوست داریم. خب وقتی من میدونم که مخاطبین من خانومایی هن که مانتوی صورتی پوشیدن، اینا مثاله واسه اینکه درک کنید، فقط مثاله، خانومایی که مانتوی صورتی پوشیدن و روسری زرد دارن، من هر موشک کاغذی که سمت اونا پرتاب میکنم اونو شخصی سازی میکنم واسه اونا دیگه. اون موشکه رو رنگشو آبی نمی کنم، رنگشو صورتی میکنم، خوشخط‌تر و با حوصله تر می نویسم، متنی که میخوام روی اون می نویسم. احتمالاً ته حرفام هم یه دونه قلب قرمز کوچولو میکشم واسهش. همه چیزو واسه اون شخصی سازی میکنم تا احتمال جذب شدنش رو بیشتر کنم دیگه. نکته بعدی اینه که آدما وقتی که مستقیما با اونو حرف بزنی ازت خوششون میاد. آدما از شما خوششون میاد اگه مستقیما با اونو حرف بزنید. شما وقتی مخاطب هدفتو مشخص کردی و مستقیما با اونو حرف میزنی، خب اون شخص میگه او این حرفا واسه منه، این شخص مستقیما داره با من حرف میزنه. علاوه بر اینکه جذبت میشه، میاد پیجت، فالوت میکنه، از تو خوشش میاد. That's a dark psychology secret. یه روش دیگه که میتونی مخاطبین هدفتو با اون پیدا کنی اینه که خیلی راحت مهندسی معکوس انجام بدی. یعنی اینکه ببینی توی این حوزه تو چی بلدی که بقیه بلد نیستن. قدم اول. قدم دوم که اوکی این چیزایی که بلدی به کی کمک میکنه؟ قدم بعدی چه مشکلی هست که راه حلش دست منه؟ اوکی حالا اون مشکل رو کی داره که راه حلش دست منه؟ و خیلی راحت میتونی مخاطبین هدفتو اینجوری پیدا کنی. و بهتره که نیچ داون کنید. یه دلیلی داره که آمازون اولش یه کتاب فروشی بود ولی بعدش شد آمازون. معمولاً وقتی کوچیکتر شروع میکنید خیلی بهتر جلو میره. کارتونو، میدانتونو، سکوی خودتون رو، دایره بازی خودتون رو، خب زمین بازی خودتون رو تا جایی بزرگتر کنید که همه حرفاتون، همه درس هایی که قراره با آدما انتقال بدید، همه تجربیات، همه چیزایی که قراره یاد بدید به آدم انتقال بدید، به همه اونایی که داخل اون دایره هستن سود برسونه، واسه اونا مفید باشه. اینطوری نباشه که انقدر زمین بازی تو بزرگه که تو داری راجع به یه مسئله حرف میزنی منتها فقط نصف آدمایی که کنار تو وایسادن یا افرادی که توی پیجتن واسه شون مناسبه، واسه شون مفیده، واسه نصف دیگه اصلا مناسب نیست. نمیخوایم اینطوری باشه. از طرفی نمیخوایم انقدر کوچیک کنیم دایره رو تا زمانی تا جایی بزرگ میکنیم که هر چیزی که میگیم واسه آدمایی توی دایرمون مفید باشه، خب سود برسونه. از طرفی تا اونقدر کوچیک میکنیم که دیگه الگوریتم بتونه ما رو پوش کنه، بتونه به آدمای بیشتری نشون بده. انقدر دیگه کوچیک نکنیم خودمونو که گفتم دیگه محتواهامون مثلا فقط واسه آقایون 30 الی 40 ساله لوله کش مفید باشه. این الگوریتم هیچ موقعی همچین محتوایی اصلا پوش نمیکنه. یه تعادل باید بین این پیدا کنید که تا جایی که میتونم کوچیک بشم که الگوریتم منو پوش کنه و در عین حال دایره‌مو انقدر بزرگ کنم که هر کسی که داخل دایره من هست از هر حرفی که میخوام بزنم راجع به تخصصم توی حوزه خودم، توی صنعت خودم، از حرفام بهره مند بشه.
و معمولاً وقتی میریم دنبال مخاطب هدف، متوجه میشیم که اون ورژن اولی خودمونه. آنایتا اولش خودش کمالگرا بود، خودش عملگرایی خیلی پایینی داشت. اومد اون مشکلش رو حل کرد. بعد که مشکل رو حل کرد اومد توی پیجش راجع به اون مشکله حرف زد و آدمایی که جذب پیجش شدن دقیقاً همون کسایی هستن که اون مشکل رو دارن، یعنی خیلی شبیه ورژن اولیه آنایتا هستن. یا ویتو هم دقیقاً یه سری مشکلات رو داشت، مشکلاتش رو حل کرد، بعد اومد راجع به اونو حرف زد. وقتی راجع به همون مشکلات و راه حل همون مشکلات حرف زد، دقیقاً آدمایی جذب شدن که مثل ورژن اولیه خودش اون مشکلات رو داشتن، دقیقاً مثل خودش بودن یا خیلی شبیه خودش هستن در واقع. و دلیل موفقیت آنا و ویتو همین بود. اونا مخاطب هدفشونو چون ورژن اولیه خودشونو خیلی خوب میشناسن و گفتم دیگه، شما تا اون درد رو خودت تجربه نکنی نمیتونی یه محصول برنده بسازی، طراحی کنی. واسه این راه حل دادم، اینکه برید یه مهارتی رو، یه تخصصی رو برید با چالشاش روبرو بشید، ببینید سختیاش کجاست، راحتیاش کجاست، چالشاش کجاست و اونا رو حل کنید. بعدش هم بیاید راه حل رو با آدمای ارائه بدید. بذارید یه مثال از محصول فیزیکی بزنم واسه همین مورد. دقیقاً یه ویدیو دیدم توی تیک تاک که یه خانمی داشت راجع به این حرف میزد که چطور ایده $1,000,000 بیزنس خودش رو پیدا کرد. خانم میگفت من به خاطر حالت موهام همیشه مجبورم هدبند استفاده کنم، همیشه باید هدبند داشته باشم وگرنه خیلی سخته، نمیتونم. ولی خب این هدبندا یه مشکلی داشتن. هر هدبندی که من میگرفتم واسه سرم بزرگ بود، گشاد بود انگار، و من فکر میکردم که سر من کوچیکه، به خاطر همونه این هدبندا واسم مناسب نیستن، خوب نیستن، واسم خوب کار نمیکنن. بعد این مدت تحقیق، زمانی که رفتم مثلا میخواستم یه هدبندی بگیرم توی یه سایتی، نگاه میکردم یه سری راضی بودن ولی یه سری هم اصلا راضی نبودن. مثلا از 5 ستاره 1 ستاره، نیم ستاره، اصلا هیچی ستاره نداده بودن و تنها دلیلشون این بود که آقا این هدبند واسه سر من بزرگه، من نمیتونم از این استفاده کنم. و خب ما متوجه چی میشیم با این؟ خانم‌ها اونجا متوجه شد که این فقط مشکل من نیست، خیلی های مشکل رو دارن و اومد یه سری هدبند تولید کرد که واسه سر خودش و سر اون خانم‌ها مناسب بود و اومد اینو ارائه داد. ادامه مراحلش رو که چی کار کرد قرار تو مراحل بعدی بگم، همراه با مراحل که داریم میریم جلو. یا یه خانم دیگه، اگر بتونم عکس یا ویدیوشو اینجا میذارم، یه خانمه بود میگفت من ویدیوش رو فکر میکنم توی یوتیوب دیدم، میگفتن که من خیلی میرفتم باشگاه، ورزش کردن رو خیلی دوست داشتم، اما خب هیچ موقع لباس ورزشی مناسب خودم رو نمیتونستم پیدا کنم، یا خیلی تنگ بودن یا خیلی کوتاه بودن و از اونجایی که آقایون هم توی باشگاه بودن من هیچ موقع راحت نبودم. یه مدت تصمیم گرفتم از دامن استفاده کنم، ولی خب دامنم یه جوری بود که مثلا موقع ورزش کردن یهویی میومد بالا، یه اتفاقی میافتاد که اون میومد بالا، یه بادی یا حالا یه چیزی نمیدونم، اون دامنه میومد بالا و این منو اذیت میکرد. بعد یه مدت رفتن به باشگاه‌های مختلف و حرف زدن با خانم‌های مختلف، متوجه شد که خیلی از خانم‌های دیگه هم مشکل رو دارن. اومد یه لباسی تولید کرد، لباس ورزشی مثل این که ویدیوشو الان واسهتون میذارم. چطوری توضیحش بدم؟ دیدید دیگه بادی چجوریه؟ بادی سوت. خب تیشرته، بعد یه دونه شورتک داره، اون شورتک چسبیده به اون تیشرته، اوکی؟ یه دونه دامنم هست که دقیقاً اومده روی اون لباسه. حتی اگه باد بیاد، اتفاق بیفته، این دامنه بیاد بالا، زیرش همچنان یه شورتکی هست که به اندازه کافی بلنده، به اندازه کافی پوشش میده. اینم مثال از وسیله محصول فیزیکی خانم تولید کرد. اون خانم که هدبند
تولید میکردن توی یه سال 12 میلیون دلار سود کرده بود با این بیزنسه، فقط به خاطر اینکه یه مشکلی رو پیدا کرده بود که خودش زیست کرده بود، اونو تجربه کرده بود و دیده بود که خانم‌های دیگه هم مشکل رو دارن، اینو دارن زیست میکنن و اونو اومده بود حل کرده بود. مرحله سوم، نگاه کن ببین مخاطبین یا مشتریای هدفت کجان دقیقاً. برای مثال دارم میگم، همون سکو همون میدان رو فرض کنیم، وقتی که خانم کاتوزیان متوجه بشه که چون مخاطبش خانمان، خب وقتی که متوجه بشه برای مثال توی خیابون دارایی خانمای خیلی بیشتری تردد میکنن تا خیابان مالیات، خب پس به جای اینکه تو خیابان مالیات وای میسه یه سکوشو میبره و اونجا واسه خودش سکو درست میکنه، توی خیابون دارایی وای میسته اونجا حرف میزنه. شما هم باید ببینی مخاطبین هدفت کجان، توی یوتیوبن، توی تلگرامن، توی اینستاگرامن، توی کدوم پلتفرمن دقیقاً. و اگر بیزنس کسب و کار بی تو بی داری حتما باید توی لینکدین باشی، حتما. واسه کسایی که نمیدونم بی تو بی چیه، من برای اولین بار اینو از یه عزیزی که باشون همکاری میکردم شنیدم. میگفتن شما یه رستوران رو فرض کن، خب ایشون وقتی که بخواد بره از قصابی گوشت بگیره و بیاره خودش اونجا سرو کنه، این میشه بیزنس تو بیزنس. از یه بیزنسی یه محصولی رو گرفته، اون محصول اون خدمته از بیزنس به بیزنس بوده، بیزنس تو بیزنس. حالا همون رستوران اگه اون گوشت رو بیاد سرو کنه واسه مشتریا، محصول رو اینجا ارائه بده به مشتری، میشه B2C، بیزنس تو کاستمر. پس بیزنس تو بیزنس، بیزنس تو کاستمر. این واسه B2B ها چرا خیلی مهمه که توی لینکدین باشن؟ ببینید آدما ویدیو دیدن رو ذاتاً دوست دارن. خب بعد لینکدین جوریه که آدما وقتی سر کارن نمیتونن هیچ سوشال میدیا، هیچ اپلیکیشنی رو باز کنن، اما لینکدین یه جورایی کار محسوب میشه، مربوط میشه به کار. خب و آدما حتی وقتی سر کار میرن هم میتونن که توی جمله‌مو یه جوری بیان کردم، حتی توی سر کار هم میتونن برن لینکدین. بیزنس ها، صاحبین کسب و کار، همه، یعنی سر کار مثلا اون یکی اپلیکیشن ها بند میشن دیگه، اصلا ممنوع میشه. حتی سر کارم لینکدین واسه هر کسی که سر کاره ممنوع نیست اگر مخاطبین هدف توی لینکدین هستن، چون اکثرا صاحبین کسب و کار، بیزنس ها اونجا هستن. اگر خدمات یا محصولی به بیزنس ها ارائه میدی حتما باید توی لینکدین باشی، چون تقاضای زیادی وجود داره، از اون ور عرضه خیلی کمی هست. واسه بی تو بی ها خیلی فرصته، خیلی فرصته، چون تقاضا زیاد، از این ور عرضه کمه. مرحله چهارم اینه که حالا که پیدا کردی مخاطبینت کجان، مشتریات کجان، بیای حرف بزنی، بیای محتوا درست کنی توی اون پلتفرم، توی اون اپلیکیشن، توی اون شبکه اجتماعی. تولید محتوا خودش اصلا یه علم گسترده است، خب که توی آینده توی این چنل خیلی قرار راجبش حرف بزنم، خیلی زیاد. اما الان اگر بخوام چند تا نکته راجب تولید محتوا بگم، اینه که جالب باشید، حوصله سربر نباشید. آره شما فرض کن اون سکو رو، اون میدونه رو دوباره، یا اصلا یه همایش فرض کن میخوای اونجا یه دونه سخنرانی داشته باشی. خب اون سخنرانی رو چجوری جلو میبری؟ میخوای همه آدما به حرفت گوش بدن دیگه، با اشتیاق گوش بدن. چی کار میکنی؟ احتمالاً حرفتو خیلی طولانیش نمی کنی، کشش نمیدی، کوتاه میکنی حرفاتو. یا برای مثال اول حرفتو با یه داستان شروع میکنی. چه میدونم، آدما داستانها رو دوست دارن، مثالها رو دوست دارن. خب از مثالهای واضح و ملموس توی
سخنرانیت استفاده میکنی. باید روی حرف زدن و فن بیانتون کار کنید. و نکات دیگه که گفتم راجع به تولید محتوا قرار جلوتر خیلی حرف بزنیم. راجع به تولید محتوا یه نکته دیگه‌ای که هست، از بین چند تا فرمت محتوا که میشه عکس و متن و صدا و ویدیو از همشون از لحاظ رسانه‌ای خیلی غنی‌تر و ثروتمندتره. هر یه دونه ویدیو تقریباً 1000 برابره. ارزش یه ویدیو با ارزش 1000 تا عکس برابره. چون که آدما توی ویدیو خیلی اطلاعات بیشتری ازت دریافت میکنن و اطلاعات بیشتر ناخودآگاه اعتماد میسازه. بعد اون ستوری تلینگ یا داستان سرایی. داستان‌ها مثل آهنربان. ما میخوایم محتوا جذب کنیم و آدما روی محتوامون بمونن. داستانا مثل آهنربان که آدما رو نمیذارن. آهنربان نمیذاره اون آهنربای دیگه بره، اصلا میچسبه دیگه، ولش نمیکنه. داستانا هم دقیقا همین کارو میکنن با محتواهاتون. اینم حالا علم نسبتاً، حالا شبه علم درست‌ترش رو بخوام بگم که واسه خودش دنیایی داره. واسه راجب اینم قرار حرف بزنیم. خب حالا گفتم که آدما دیدن ویدیوها رو دوست دارن. خب و آدما هرچی محتوای بیشتری ازت مصرف کنن، خیلی جالبه اینو دقت کن، آدما هرچی محتوای بیشتری ازت مصرف کنن قرار بیشتر دوست داشته باشن، قرار بیشتر بهت اعتماد کنن. اینکه حالا کاری کنی که محتوای بیشتری ازت مصرف کنن، هنره دقیقا همینجاست. هنر همینه دقیقا که قراره توی این چنل یادت بدم. اما حرف کلی، تاپیک کلی اینه، باید راجع به چیزایی که آدما توی زمینه تخصص تو سوال دارن، راجع به اون مشکل دارن، راجع به اون دغدغه دارن، راجع به اون هی تو ذهنشون سوال هست، میخوان راجع به اون بدونن. آدما به طور کلی باید بدونی چی میخوان تو اون حوزه و راجع به اون تولید محتوا کنی. الان بیشتر از همیشه شاهد این هستیم که یه سری از کسب و کارا خیلی سریع شکست میخورن و یه سری تعداد کم خیلی سریع رشد میکنن. اما دلیل این چیه؟ الان کسب و کارهایی که بخوان با محصول شروع بشن محکوم به شکستن، مگر توی شرایط خیلی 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 خاص. یعنی واقعا محکوم به شکسته. The next $1 billion businesses will start with attention and audience. بیزنس های بیلیون دلاری و میلیون دلاری که الان از این به بعد قرار باشه همش برپایی توجه و مخاطب قرار باشه. یعنی نمیشه هیلی بیبر همسر جاستین بیبر، هیلی بالدوین یا هیلی بیبر، ایشون توی 3 سال رود رو لانچ کرد، تأسیسش کرد و توی 3 سال تونست به قیمت $1 بیلیون این کسب و کار رو بفروشه. فقط توی 3 سال. استراتژیش چی بود؟ یه مشکل شناسایی کرد و خیلی نرمک و حتی شده بود با هیت که باز این خیلی حساسه، نمیخوام الان راجبش حرف بزنم. به هر جوری که شده یه مدت خیلی زیاد توجه روی هیلی بود و الان هست دیگه، الان برند خودشو داره، پرسونال برند خودشو داره. خب ولی خب اول توجه ها رو داشت روی خودش، بعد اومد تازه به این فکر کرد که اوکی من یه محصولی داشته باشم. کیم کارداشیان، کایلی جنر چی کار کردن؟ اول اومدن یه توجهی رو جذب کردن، خب بعد اون از اون توجهی که روشون بود هدفمند استفاده کردن. یعنی الان خانم شیما کاتوزیان، خانم کاش اسمش یادم بیاد، همون خانمی که برند گیسو رو هیر اویل داره، لیپ گلاس داره، همون خانمی که برند گیسو رو در واقع لانچ کردن، همون خانم اسمشون یادم نمیاد ولی ایشون هم دقیقا همین کارو کردن. توجه به من باشه میگم توجه مهمترین
چیزه واسه یک کسب و کار، ولی خب الان میگیم یکی از مهمترین چیزاست واسه یک کسب و کار. البته نه توجه به هر قیمتی، راجع به این هم حرف میزنیم، ولی توجه یکی از مهمترین چیزاست واسه کسب و کار. اول توجه ها رو جلب میکنیم، بعدش مخاطب جذب میکنیم، بعد اون متوجه میشیم که اونا چی میخوان، نیازشون چیه، دغدغه‌شون چیه، و بعد اون تازه میرسیم به محصول. گفتم الان کسب و کاری که بخواد با محصول شروع بشه، شکست دیگه، شکست، محکوم به شکسته. کاش یکی اینو 2 سال پیش به من میگفت. کاش واقعا همین یه جمله که میگفت ببین من واقعا اینطوری فکر میکردم تا یه مدت، مثلا تا 1.5 سال پیش 2 سال پیش من فکر میکردم کسب و کار یعنی که یه محصولی بیاری و بفروشی، ولی اینطوری نیست. کاش واقعا یه نفر همین جمله رو دقیقا بهم میگفت، که میگفت اینکه مشکل مهمترین پایه و اساس یک کسب و کاره. دوم اینکه واسه پیدا کردن این مشکل اول باید یه جامعه‌ای داشته باشی، یه سری دنبال کننده داشته باشی، باید یکم توجه رود باشه. و الان واحد پولی، الان ریال، دلار، اینا نیست. واحد پولی الان دیده شدنه، توجه. هر کسی که دیده میشه روش توجه میاد، پولدار میشه، به هر چیزی که میخواد میرسه. توجه درست، توجه اصولی. اوکی، توجه اصولی. راجع به توجه قرار خیلی بیشتر حرف بزنم تو آینده. اینو در نظر داشته باشید که توجه درست، توجه اصولی، نه هر توجهی. زمانی برنده میشی که توجه اونایی بیاد رود که مخاطبتن و با روش درست اون آدمات رو به ذهنشون بسپارن. توی ذهنشون تصویر تو گره نخوره با اینکه همون مردی که میرقصه ها، همون مردی که داد میزنه ها، اون زنجیرهای ذهنی که قرار پیوند بخوره از تو ذهن مخاطب، این نباشه که همون مرده که نمیدونم اول ویدیوهاش مثلا بادکنک میترکونه، نمیدونم روسری آتیش میزنه، میرقصه، نمیدونم چرت و پرت بازی در میاره. نمیخوایم اون زنجیره ذهنی تصویر ما با اون کار مزخرف، با اون کار چرت و پرت گره بخوره. اینم اصول خودشو داره که باز راجع به اینم قراره توی آینده حرف بزنیم. آخرین قسمت از این مرحله رو با یه جمله از خانم کودی سانچز میخوام تموم کنم. If you got the trust and attention, you can sell anything. خیلی جالبه. این خانم نمیگه if you got the attention you can sell anything. اگه توجه ها روت باشه میتونی هر چیزی رو بفروشی. اولا که سر این به توافق رسیدیم که کسب و کار الان دیگه با محصول شروع نمیشه، خب با توجه، با محتوا، با مخاطب شروع میشه. ولی خیلی جالبه این خانم نمیگه اگر توجه ها رو جلب کردی دیگه هر چیزی میتونی بفروشی. میگه if you got the trust and attention، یعنی اینکه هم توجه رود باشه هم اعتماد داشته باشن آدما. و اون اعتماده گفتم دیگه با رقصیدن ایجاد نمیشه، با انجام کارهای چرت و پرت، با ترکوندن بادکنک انجام نمیشه. اینو یادتون باشه. و مرحله 5 طراحی محصول. سمانه 2 سال پیشو شاید بهش میگفتید که یک کسب و کار آخرین مرحلهش طراحی محصوله. آخرین مرحلهش اینه که تازه به این فکر کنیم اوکی قرار محصولمون چی باشه. احتمالاً از تجربه شاخ در می آورد. شما هم اگر یه همچین حسی دارید الان خیلی طبیعیه، درکش میکنم. منم اولین بار که متوجه شدم این مدلی بودم، ولی الان خیلی با عقل جور در میاد. الان که دیگه طراحی محصول واسه خودش یه دنیاست. خب یعنی ساعت ها میشه راجع به طراحی آفر یا طراحی محصول حرف زد که توی آینده راجبش حرف میزنیم. خب اما الان بخوام خلاصه بهتون بگم، باید از محتواتون، از پلتفرمتون، از اون توجهی که روتون هست استفاده کنید تا متوجه بشید آدما دقیقاً چی میخوان. کل طراحی محصول توی همین خلاصه میشه اینکه
بدونی آدما دقیقاً چی میخوان. ولی خب ریزه‌کاری و جزئیات زیاد داره. راجبش حرف میزنیم. حالا اگر کسی هستید که محصول ندارید و فقط میخواید تولید محتوا کنید، بذارید یه چیز بهتون بگم. دریک یه آرتیست خیلی محبوبه، خیلی مشهور، مخصوصا توی غرب، توی اروپا. توی ایران احساس میکنم که اونقدر اندازه یه سری از خواننده‌های دیگه محبوب نباشه، ولی توی غرب، توی اروپا خیلی محبوبه، خیلی مشهوره دریک. اما خب محصول دیگه ای نداره غیر از موسیقیش، غیر از کنسرتاشو، مرچ و اینا. اما در کنارش ریانا رو داریم که توی غرب و توی اروپا اندازه‌ای که روی دریک توجه هست، اندازه‌ای که دریک محبوبه و مشهور، ریانا اون اندازه محبوب و مشهور نیست. محبوب و مشهوره، اندازه دریک محبوب و مشهور نیست. اما ریانا بیلیونره. چرا؟ چون که ریانا از اون توجهی که روشه خیلی هدفمند استفاده کرده. She uses intention in her attention. از اون توجهی که روشه هدفمند استفاده میکنه. یه مقصودی رو، یه هدفی رو جا میده توی اون توجهی که میاد و آدما رو هدایت میکنه به سمت محصولش و بیلیونره. این که محصول نداشته باشید مثل اینه که یه دریا داره میاد سمت شما و شما یه سطل کوچیک گرفتید دستتون. این سطل رو هر سری که موجا میاد پر میکنید و میریزید این ورتون. پر میکنید، میریزید این ورتون. بعد 10 بار نگاه میکنید میبینید چرا اینجا هیچی نیست؟ خب اگه اینجا یه دونه سطل بزرگ بذارید، از این سطل کوچیکی که پر میکنید و بریزید توش، دیگه اون زحمته به هدر نمیره. دیگه احساس نمیکنید که چرا. دقیقاً همین مدلی امیدوارم تونسته باشید تصویر سازی کنید. خب پس یه جمع‌بندی داشته باشیم. آنایتا و ویتو توی مرحله اول یه درد، دغدغه یا مشکلی رو پیدا کردن و اونو حل کردن. اومدن راه حل ارائه دادن. اون مشکل رو خودشون داشتن، پس درد رو تا حد زیادی خیلی خوب میشناختن. نکته ستاره دار، باید درد رو با جزئیات خیلی زیادی بشناسی. هر چقدر درد رو بهتر، با جزئیات‌تر و دقیق‌تر بشناسی، همونقدر بیشتر، راحت‌تر و سریع‌تر برنده میشی. حالا شما نگاه کن ببین آیا قبلا مشکلی داشتی که برای خودت اونو حل کرده باشی؟ اگر آره، ببین اون 5 تا شرطی که گفتم رو داره، 5 تا شرطی که باید اون مشکل داشته باشه. اگر نه، ببین چه مشکلات، چه دغدغه‌هایی، چه شکایت‌هایی، چه ایکاش‌هایی توی جامعه هست و تو میتونی حل کنی. باز اون 5 تا شرط رو حتما باید داشته باشه. ببینید مردم چه چیزهایی رو میخوان. بهتر بگم ببینید مردم چی کار میخوان بکنن. توی اون کاره چه مشکلی دارن. ریز به ریز که برید مراحل اون کار رو در بیارید، بعدش میتونید متوجه بشید که آدم ها دقیقا توی کدوم قسمت مشکل دارن و کدوم قسمت رو شما میتونید حل کنید. ببینید کجای کارشون گیر میکنن، کدوم قسمت دقیقاً، کدوم قسمت به مشکل خوردن و به کمک نیاز دارن. اگه هیچ مهارت یا تخصصی نداری، حتما باید بری تو دل تخصص یا حوزه‌ای 6 الی 1 سال اونجا باشی و یاد بگیری، با همه چالشاش روبرو بشی. بعدش ببینی آدما موقع انجام اون کار چه مشکلی دارن، کجاش گیر میکنن و همونو واسه آدما حل کنی. اینجا این نکته بگم، این مرحله این کار، پروسه این کار که ما نگاه میکنیم ببینیم آدما به چی نیاز دارن، چی میخوان، چه دردی دارن، چه دغدغه، چه مشکلی دارن. به کل پروسه این کار میگیم تحقیقات بازار، که تحقیقات بازار رو قراره تو آینده یادتون بدم. اینجا آدما وقتی میرن توی دل اون کار و راجبش یاد میگیرن، چالشش روبرو میشن، 2 تا قشر داریم. یک سریا که خیلی توی اون حوزه کم سر میکنن، یعنی
یک کوچولو که یاد میگیرن خیلی چیزای سطحی و چیزای خیلی اصلا غیر قابل قبول، در سطح غیر قابل قبولی چیزای سطحی رو یاد میگیرن، شروع میکنن به انجام دادن کار. یه سری هم هستن کمالگرایی خیلی زیادی دارن، هی میخوان کامل تر بشن، هی میگن نه باید بیشتر یاد بگیرم، هنوز به اندازه کافی بلد نیستم. خب اگه برم تو کار فلان جاشو بلد نباشم چی؟ باید الان یاد بگیرم، باید الان فعلا بیشتر تجربه کسب کنم، بیشتر یاد بگیرم، بیشتر آموزش ببینم و هی این پروسه وارد شدن، مرحله وارد شدن به کار اصلی رو هی به تعویق میندازن. من کسی بودم که جزو قشر دوم بودم و یه مدت توی این چرخه کمالگرایی شدید گیر کرده بودم و خیلی بده، خیلی سخته. هی میگی نه دیگه امروز فعلا اینو یاد بگیرم، نه آخه اینجاشم مونده اینم باید یاد بگیرم، حالا بعدش میرم سراغ کار، بذار آخه لازمه که اینم یاد بگیرم. کمالگرایی شدید نمیذاشت من هیچ کاری بکنم، دست و پا قشنگ بسته بود، افتضاح بد. اما آنایتا نجاتم داد. یه بار آنایتا توی یکی از آموزشاش میگفت قرار سالها بگذره شما بچه دار بشین، نوه دار بشین، اما یادتون بمونه که یه روز یه دختری بود به اسم آنایتا کمکم کرد و نجاتم داد از کمالگرایی و واقعا همینطوریه. آنایتا تو اگر که این ویدیو رو میبینی باید بهت بگم آموزشات معجزه کرد، واقعا منو نجات داد. دلیل اینکه الان نشستم روبروی شما حرف میزنم دلیلش اینه که من کلی برنامه داشتم، کلی میدونید اون پتانسیل رو داشتم و دارم، اون ذهن رو، اون مغز رو، اون همه چیز رو دارم، منتها اون عملگرایی رو نداشتم. اونم بود ها، درونم بود، آدم تنبلی نبودم، منتها کمالگرایی دست و پامو بسته بود، نمیتونستم از جام تکون بخورم. یعنی تا سرحد خیلی بد بود، خیلی. اگر که شما خودتون یا اطرافتون کسی هست که کلی برنامه داره اما نمیتونه به برنامه‌اش عمل کنه، هی میخواد یاد بگیره و پروسه انجام کارا رو به تعویق میندازه، عملگرایی خیلی پایینی داره، آنایتا کسی که باید برید پیشش. آنایتا تو واسه من از اون استادایی، من اولین کارگاه تو رو اومده بودم. شاید تو منو با این عنوان باید داشته باشی که دو تا دخترمو که از این شهر خیلی دور اومده بودن، حدود 10 ساعت با تهران فاصله داشت. توی اون کارگاه اومدیم و تو یکی از مدرسات رو دعوت کرده بودی به اون کارگاه و ایشون هم یه سخنرانی کوچیکی داشتن واسه ما. اینو گفتم که بگم اون روز از دیدن این صحنه که تو پیش مدرست به موفقیت رسیدی، بعد دعوت کردی اون مدرس رو که بیاد پیشت و اون موفقیت رو با اون جشن بگیری، بهش بگی دیدی تونستم، اینا همش با کمک‌های تو بودا، به خاطر تو بود که این اتفاق افتاد. این صحنه الهام بخش من شد که با خودم بگم منم میخوام یه روزی موفق بشم و اون موفقیت رو آنایتا رو دعوت کنم با همدیگه اونو جشن بگیریم و تهش بگم خیلی ممنونم ازت، تا ابد ممنون تو هم. این عملگرا شدن رو، اینکه دیگه دست بردارم از اینکه هی صبر کنم هی عقب بندازم کارامو، بلکه دیگه شروع کنم و واقعا انجام بدم. تا ابد هر کاری بکنم، هر جایی که با عملگراییم به جایی برسم، تو ذهنم و تو قلبم
از تو تشکر میکنم و دلم میخواد هر کسی که این ویدیو رو میبینه و کمالگراست، عملگرایی نداره یا عملگرایی پایینی داره، اینو بشنوه و فقط بدونه که این فقط و فقط یه حرف دلی بود از سمت کسی که یه مدت کمالگرایی رو تجربه کرده بود و اصلا تجربه جالبی نبود، به اونی که کمالگرایی رو داره تجربه میکنه. درمون درد تو دست آناهیتاست. خودتو برسون به آناهیتا. توی مرحله دوم آناهیتا و ویتو مخاطبینشون رو شناختن. مخاطبینشون رو شناسایی کردن و شناختن. گفتن اوکی این مشکل هست. کیا این مشکل رو دارن و کیا به راه حل این مشکل نیاز دارن و از طریق این مخاطبینشون رو پیدا کردن. توی مارکتینگ به این پروسه این که مخاطب هدفمون رو بشناسیم، شناسایی کنیم، ویژگیاشو همه رو بنویسیم، به این قسمت از کار میگیم طراحی یا نوشتن پرسونای مخاطب یا حالا مشتری، که راجع به اینم قراره توی آینده حتما حرف بزنیم. توی مرحله سوم آناهیتا و ویتو پیدا کردن که مخاطبین هدفشون دقیقاً کجاست، که احتمالاً چون ورژن قبلی خودشون همش توی اون پلتفرم بوده، حدسم اینه که به خاطر همون ویتو کارشو توی یوتیوب شروع کرد، چون ورژن قبلی خودش توی یوتیوب خیلی زمان میگذروند و آناهیتا هم توی تلگرام و اینستاگرام. نمیدونم، در هر صورت پلتفرم مناسب خودشونو پیدا کردن و اونجا توی مرحله 4 محتوا تولید کردن. کانتنت کریشن، کانتنت مارکتینگ یا تولید محتوا اصول خودشو داره، واسه خودشی علمی اصلا چند بخش تقسیم میشه که راجع به اونا هم قراره توی آینده حرف بزنیم. چون این ویدیو خیلی طولانی شد دیگه اصلا نمیتونم توضیحات اضافی راجع به چیزای دیگه بدم، موکولش میکنم به آینده، قشنگ با جزئیات دقیق کامل راجبش حرف بزنیم. توی مرحله 5 هم اومدن، آناهیتا اومد و محصولشو ارائه داد، محصولی طراحی کرد و اونو ارائه داد. راجب ویتو نمیدونم ایشون محصولی دارن یا نه، نمیدونم واقعا، مطمئن نیستم، ولی کل پروسه کار اینه. شما اگر تولید محتوا میکنی، فقط میخوای محتوا تولید کنی و فعلا حداقل هیچ محصولی تو ذهنت نیست، باید این مراحل رو پیش بری. اگر که میخوای محصول فیزیکی یا آموزشی یا دیجیتالی بفروشی، باید این مسیر رو پیش بری و اگر میخوای خدمتی ارائه بدی، باید این مسیر رو جلو بری. اگرم مسیر رو شروع نکردی، الان چیزی که گفتم و گرفتی یا منتها همچنان موندی کدوم مسیر رو انتخاب کنی. واسه تو مخصوصا یه دونه PDF آماده کردم توی چنل تلگرام، میتونی وارد چنل بشی و ازش استفاده کنی. واسه این ویدیو رو به صورت خلاصه با سوالهایی که واسه هر مرحله نیاز دارید که از خودتون بپرسید تا اون مرحله رو قشنگ بتونید طی کنید، PDFش رو آماده کردم و توی چنل تلگرام میتونید جوین بشید. حالا یه صحبت کوتاه داشته باشیم راجع به این که من کیم و کارم چیه، این چنل راجع به چیه، یه معرفی کوتاه داشته باشیم. سلام. چقدر زود دارم سلام میدم. وقتتون بخیر باشه. من سمانه چوپانی هستم و 1.5 سال به طور کاملا مستقیم و جدی توی زمینه مارکتینگ آموزش میبینم، سرچ میکنم، آنالیز میکنم، میخونم و فکر میکنم و 5 ساله به صورت غیر مستقیم دارم این کارو میکنم. حالا این چجوری؟ بذارید قضیهشو خیلی کوتاه واسهتون تعریف کنم. من بچه بودم، اصلا اون بچگی یه مهره گم شده‌ای توی ذهنم بود و همیشه ذهنمو درگیر این کرده بود که مثلا 10 سالم بود، خب میرفتیم یه جایی که تعریفشو خیلی زیاد شنیده بودیم، همه داشتن راجع به اونجا حرف میزدن، یه مکان دیدنی بود. بعد میرفتیم اونجا، با خودم میگفتم خب اینجا که چیزی نیست، اینجا واقعا چیزی نیست.
توی شهر خود ما یه جایی هست خیلی بهتر از اینه، ولی چرا همه آدما دارن راجع به این حرف میزنن اما راجع به اونجا حرف نمیزنن؟ یا یه غذایی رو خیلی تعریفش رو میشنیدیم، خیلی اسمش گنده بود، میخوردم بعد میگفتم خب این غذا که بهتره، چرا هیچکی راجع به این حرف نمیزنه، راجع به این تعریف نمیکنه؟ ولی خب همه اینو فلان غذا رو هی همه میگن، فلان خوراکی رو همه میگن. چرا؟ قضیهش چیه؟ مگه اینطوری نیست که چیزای خوب و آدمو باید بشناسن، راجع به چیزای خوب تعریف کنن؟ اما اینطوری نبود. این غذا بهتره، دوتاشون هم خوبن و منتها این بهتره، چرا آدما دارن راجع به این حرف میزنن؟ این علامت سواله هی توی ذهن من همیشه هر سال هر موقع که با یه همچین موقعیتی روبرو میشدم هی تکرار میشد. 6 سال پیش من شروع کردم به یادگیری زبان انگلیسی و آره من دقیقا 6 سال پیش بود که شروع کردم به یادگیری زبان، همون موقعی که دقیقا کرونا شروع شد. و برای یادگیری زبان هر کسی که زبان یاد گرفته میدونه اگر بخوای خوب بتونی حرف بزنی باید توی موضوعات مورد علاقت هی ویدیو انگلیسی ببینی، هی توی اون زمینه محتوا ببینید، چون زمینه دیگر هم اصلا نمیتونی تحمل کنی. زبانی که واسه ناآشناست اصلا نمیتونی تحمل کنی که نیم ساعتی موضوع دوست نداری، بعد زبونی که نمیفهمی اصلا نمیتونی تحمل کنی. ولی خب وقتی موضوع دوست داری میبینی راجبش و متوجه میشی، هی ذوقت بیشتر میشه، هی بیشتر میبینی. و من شاید 1-2 سال قبل اینکه شروع کنم، کلاس 8 بودم شاید، از طریق یکی از دوستام با دنیای بزرگ کیپاپ آشنا شدم. کیپاپ حالا واسه یه سریا نماد چیزای بچگونه و اینجوریه، ولی اشکالی نداره، گوش کنید. من با کیپاپ آشنا شدم و آدمیم که اگه 2 دسته آدم وجود داشته باشه، یه دسته که خیلی فیلم بازن، یه دسته که موسیقی بازن، آهنگ بازن. من جزو دسته آهنگ بازها بودم. کل اصلا همه چیز این دنیای زرق و برق داره کیپاپ منو جذب خودش کرد. اون موقع متوجه نبودم. زمانی که شروع کردم یادگیری زبان، کیپاپ هم یکی از تاپیکای خیلی مورد علاقه من بود. بعد اینکه کرونا اومد من تیک تاک نصب کردم، یواش یواش میرفتم یوتیوب و راجع به کیپاپ هر ویدیو انگلیسی که میومد من تا تهش میدیدم. موقعم خیلی متوجه نمیشدم ولی خب میدیدم. واقعا یه سال اول واقعا هیچی متوجه نمیشدم، خیلی کم، مثلا 30%-40% ویدیو رو نهایتا متوجه میشدم، ولی خب میدیدم، همچنان میدیدم و این چرخه پیش رفت. یه سال گذشت، بعد اون انگار اون حلقه گم شده، اون مهره گم شده یواش یواش دوباره انگار که یه چیزی اونو توی ذهنم قلقلک میکرد. اونم این بود که ویت، کیپاپ الان نسل 5 کیپاپه. اوکی، کیپاپ، دنیای کیپاپ الان شاید 33 یا 34 سالشه، شاید هم کمتر. یعنی کل این دنیای کیپاپ کلن 30 خورده ای ساله که اصلا به وجود اومده. قبل اون کیپاپی وجود نداشت، ولی بعد این 30 خورده ای سال، 33-34 سال، مطمئن نیستم دقیقا، الان همه جای دنیا طرفدار داره، همه جای دنیا میشناسنش، همه جای دنیا حداقل کلمه کیپاپ، BTS یا بلک پینک به گوش همه آدما خورده، کلی طرفدار داره. موسیقی کره‌ای، موسیقی پاپ کره‌ای به عنوان الان یکی از معروفترین و مشهورترین و محبوبترین ژانرهای موسیقی شناخته میشه. من زمانی که هر چقدر غرق کیپاپ می شدم با خودم به این فکر می کردم کیپاپ 30 سالشه، چطوری توی این 30 سال انقدر شناخته شد، انقدر محبوب شد که کل دنیا میشناسنش؟ چطوری شده یه غذای محبوب، یه مکان محبوب، یه شهر خیلی باحال توی کشور من هست اما اونو هیچکی نمیشناسه؟ چطوریه؟ بعدها رسیدم به این که اون مهره گم شده مارکتینگ بود. مارکتینگ باعث شده توی 30 سال کل دنیا کیپاپو بشناسن و مارکتینگ درست روی کیپاپ باعث شده توی 30 سال کل دنیا بشناسنش. از این ور
از اونجایی که مارکتینگ درست انجام نشده، شهری که باید توی کشور من شناخته بشه، محصولی که باید کشور من به اون معروف بشه، نمیدونم غذایی که باید توی کل کشور محبوب بشه چون خیلی خوبه، مکانی که باید اسمش همه جا بپیچه اما نمیپیچه، به خاطر اینه که مارکتینگ درست روش انجام نشده. و چرا گفتم 5 سال من غیر مستقیم دارم راجع به این میبینم، آموزش میبینم، فکر میکنم، آنالیز میکنم. چطوری شد؟ من از 5 سال پیش که دیگه محتواهای انگلیسی رو متوجه میشدم و راجع به کیپاپ دیگه هر ویدیویی رو راجع به کیپاپ نمیدیدم، فقط اون ویدیویی که داشت راجع به این حرف میزد که فلان گروه چطور معروف شد، فلان گروه استراتژیاش چیه، فلان کمپانی چجوری فلان گروهش رو مارکتینگش رو انجام میده، فلان آیدول برندینگش چجوری انجام شده و فقط این ویدیوها رو میدیدم. بعدها که به طور جدی وارد این حوزه شدم متوجه شدم که آره، من اصلا بدون اینکه متوجه بشم الان میتونم استراتژی بچینم. الان بدون اینکه من اصلا خودم بدونم کاملا مفهوم برندینگ و پرسونال برندینگ مرج شده توی من کاملا متوجهم، کاملا سر در میارم. 2 تا دخترم، یه دونه دخترم دارم، یه دونه دخترمه، اینا سنشون با من نزدیکه و ما 3 تامونم کیپاپو خیلی دوست داریم. من 4 سال پیش اصلا نمیدونستم برندینگ چیه. استراتژی های برندینگ BTS و بلک پینک و توایس و واسه اونا تعریف میکردم و با ذوق و با انقدر ذوق و شوق تعریف میکردم که اونا تا از اول تا آخر مات و مبهوت حرف زدن من فقط اینجوری گوش میدادن و واسه همینه که از نظر خودم میتونید بهم اعتماد کنید، چون 5 ساله من دارم راجع به این زمینه یاد میگیرم، میبینم، میخونم، سرچ میکنم، آنالیز میکنم و همین هدف من همینه. الان یه عینک نامرئی روی چشای منه، عینک نگاه آنالیز مارکتینگ، نمیتونم یه اسمی واسش بذارم، ولی الان من هر چیزی رو میبینم، محصول میبینم، محتوا میبینم، تبلیغات میبینم، خواننده میبینم، بلاگر میبینم، هر کیو میبینم با اون لنز، با اون عینک بهش نگاه میکنم و میتونم آنالیز کنم قشنگ این چی کار کرده، چجوری رشد کرده، چجوری چی کار کرد، دقیقاً کاری که توی همین ویدیو انجام دادم. اگر مشتاقی راجع به اینجور چیزها بیشتر یاد بگیری و از همه مهمتر مارکتینگ یعنی چی؟ مارکتینگ به پروسه دیده شدن، محبوب شدن، شناخته شدن، جلب توجه کردن، توسط مشتری انتخاب شدن، تو یاد مشتری موندن، اینکه مشتری بره تبلیغ تو رو بکنه، پیش بقیه راجع به تو حرف بزنه. خب به کل این پروسه میگم مارکتینگ. اگر میخوای دیده بشی، توجه جلب کنی، دوست داشته بشی، آدما تو رو انتخاب کنن، تو رو به یاد بسپارن، جات اینجاست. توی چنل قرار راجع به اینجور چیزا حرف بزنم.